به نام خالق هستی. 48 قانون قدرت. قانون 29. کل مسیر را از ابتدا تا انتها برنامه ریزی کنید. داوری: پایان ماهیت ماجراجویی است. برای رسیدن به آن برنامه ریزی کنید و سپس عواقب، موانع احتمالی و اتفاقات روز را در نظر بگیرید که ممکن است تلاش شما را تبدیل به شکست و دیگران را خوشحال کند. اگر تمام مسیر را تا رسیدن به انتهای جاده برنامه ریزی کنید، شکست نخواهید خورد و می‌دانید کجا باید توقف کنید. همه چیز را آرام بگیرید و سعی کنید زیاد روی مشکل تمرکز نکنید. سرپیچی از قانون: در سال 1510 یک کشتی از جزیره هیسپانیولا که هایتی امروزی و جمهوری دومینیکن به سمت ونزوئلا حرکت کرد تا مستعمره اسپانیایی در محاصره را نجات دهد، چند مایلی آن سوی بندر مسافری قاچاق از اتاق غذا بیرون می آید. واسکونوس، اسپانیایی نجیب که برای جستجوی طلا به دنیای جدید آمد، بدهی داشت و برای فرار از طلبکاران در اتاق غذا پنهان شده بود. بالبووا از زمان بازگشت کریستوف کلمب به اسپانیا از پادشاهی الدواردا با داستان‌های شگفت‌انگیز و در عین حال کشف نشده درباره طلا وسوسه شده بود. بالبووا یکی از اولین ماجراجویانی بود که به دنبال سرزمین طلای کلمب بود و از همان ابتدا تصمیم گرفت بدون ترس و با اراده قوی بالاخره آن را پیدا کند و حالا که از دست طلبکاران رهایی یافته بود، هیچ چیز نمیتوانست مانع او شود. متاسفانه صاحب کشتی که وکیلی ثروتمند به نام فرانچیسکو بود، وقتی متوجه حضور مسافر قاچاق گردید به شدت عصبانی شد و به آنها دستور داد در اولین جزیره‌ای که با آن برخورد کردند بالبووا را بیرون کنند. اما قبل از اینکه به جزیره‌ای رسیدند به انسیسو گزارش شد مستعمره‌ای که آنها سعی داشتند نجات دهند آزاد شده است. شانس بالبووا چنین بود: او درباره سفرهای قبلی خود به پاناما و شایعاتی که درباره طلا در این منطقه شنیده بود با ملوانان صحبت کرد. او گفت که ملوانان هیجان زده او را متقاعد کردند تا به بالبووا جان بدهد و پاناما را مستعمره کند. چند هفته بعد آنها نام محل خود را دارین گذاشتند. اولین فرمانروای دارین انسیسو بود، اما بالبووا اجازه نداد کسی ابتکار او را بدزدد. او میان ملوانان لشکرکشی را علیه انسیسو آغاز و در نهایت ملوانان را مجبور کرد که اعلام کنند بالبووا را برای حکومت ترجیح می‌دهند. انسیسو از ترس جان خود به اسپانیا گریخت. چند ماه بعد نماینده پادشاهی اسپانیا به عنوان حاکم جدید دارین به آنجا فرستاده شد، اما در راه بازگشت به اسپانیا غرق شد. غرق شدن تصادفی بود، اما طبق قوانین اسپانیا بالبووا حاکم را کشت و جای او را گرفت. شجاعت بالبووا او را در گذشته از دردسر نجات داده بود، اما اکنون به نظر می رسید امیدهای او به ثروت و شکوه از بین رفته بود. او برای اینکه حق خود را از الدواردو بگیرد باید موافقت پادشاه اسپانیا را می گرفت که البته هرگز به عنوان یک یاغی به او داده نشد. فقط یک راه وجود داشت: سرخپوستان پانامایی درباره اقیانوس وسیع در سراسر نوار آمریکایی مرکزی با بالبووا صحبت کردند و گفتند که اگر از ساحل غربی به سمت جنوب حرکت کند به سرزمین شگفت‌انگیز طلا خواهد رسید. بالبووا تصمیم گرفت از جنگل‌های خطرناک پاناما عبور کند و اولین کسی باشد که از اروپا قدم به اقیانوس جدید می‌گذارد.
سپس به الدواردو برود. اگر بالبوا این کار را از طرف اسپانیا انجام میداد، شکر همیشگی پادشاه را به خود جلب می کرد و خود را از مجازات نجات می داد. اما این کار باید قبل از دستگیری مقامات اسپانیایی انجام می شد. در سال 1513 بالبوا حرکت خود را با 190 سرباز آغاز کرد. زمانی که آنها به تنگه آمریکای مرکزی رسیدند، تنها 60 سرباز باقی مانده و بسیاری از آنها بر اثر شرایط سخت، حشرات گزنده، بارانهای سیل‌آسا و تب مرده بودند. سرانجام بالبوا اولین کسی بود که اقیانوس آرام را از کوه دید. چند روز بعد با زره وارد آب شد و پرچم اسپانیا را در آن قرار داد. به این ترتیب تمام دریاها، خشکیها و جزایر را به قلمروی پادشاهی اسپانیا اضافه کرد. سرخپوستان منطقه با طلاهای گرانبها، جواهرات و مرواریدهایی که بالبوا تا به حال ندیده بود از او استقبال کردند. هنگامی که بالبوا پرسید که طلا و جواهرات از کجا آمده اند، سرخپوستان به سمت جنوب به سرزمین اینکاها اشاره کردند، اما تنها تعداد انگشت شماری از سربازان بالبوا باقی ماندند. او تصمیم گرفت به دارین بازگردد و به نشانه حسن نیت طلا و جواهرات را به اسپانیا بفرستد و از آنها بخواهد که لشکری بزرگ برای تصرف الدواردو بفرستد. وقتی خبر عبور بالبوا از تنگه و کشف اقیانوس غربی و نقشه او برای فتح الدواردو به اسپانیا رسید، مقصر قهرمان شد. او بلافاصله به عنوان فرمانروای سرزمین جدید منصوب گردید، اما قبل از اینکه پادشاه و ملکه بتوانند خبر کشف را بشنوند، 10 کشتی به دستور شخصی به نام پدرو آریاس ملقب به پدریاریاس برای تصرف بالبوا فرستاده شدند. وقتی پدر یاریاس به پاناما رسید، بالبوا مورد عفو قرار گرفت. در این شرایط دولت باید با شورشیان سابق شریک می شد. بالبوا ناراحت شد. تنها آرزوی الدواردو طلا بود. برای رسیدن به این هدف چندین بار تا مرز مرگ پیش رفته و شراکت در مال و جلال با این تازه وارد غیر قابل تحمل بود. او به زودی متوجه شد که پدر یاریاس مردی حسود و تلخ می باشد که به اندازه او از این وضعیت ناراحت است. بار دیگر بالبوا با پیشنهاد عبور از جنگل با ارتش بزرگ و حمل کالاها و تجهیزات کشتی سازی ابتکار عمل را به دست گرفت و هنگامی که به ساحل اقیانوس آرام رسیدند، ناوگانی برای حمل اینکاها ساخت. پدر یاریاس این برنامه را با کمال تعجب پذیرفت. شاید چون فکر می کرد که موفق نمی شود، در سفر دوم صدها نفر جان خود را در جنگل از دست دادند و چوب‌هایی که حمل می کردند بر اثر باران‌های سیل‌آسا پوسیده شدند. بالبوا مثل همیشه نترس بود و هیچ نیرویی برای مخالفت با او وجود نداشت. هنگامی که آنها به اقیانوس آرام رسیدند، او درختان را قطع کرد تا چوب جدید به دست آورد، اما مردان همراه او برای حمله بسیار کوچک و ضعیف بودند. بنابراین بالبوا مجبور شد به دارین بازگردد. پدر یاریاس بالبوا را تشویق کرد تا برای برنامه جدید بازگردد و با فرانچیسکو پیزارو دوست قدیمی که او را در اولین سفر برون کانتری همراهی می کرد ملاقات کند. اما این یک تله نیز بود. پیزارو به رهبری صدها سرباز دوست قدیمی خود را محاصره و دستگیر کرد. سپس او را به دنبال پدر یاریاس فرستاد که به شورش متهم کرد. چند روز بعد بالبوا به همراه مورد اعتماد ترین همراهانش سربریده شد. چند سال بعد پیزار و خودش وارد پیرو شدند و کار بالبوا فراموش شد.
تفسیر: بیشتر انسان‌ها با احساساتشان حکمرانی می‌کنند، نه مغزشان. آنها برنامه‌های مبهمی دارند و وقتی با مانعی روبرو می‌شوند، راه حلی موقت پیدا می‌کنند. اما یافتن یک راه حل موقت شما را به بحران بعدی نزدیک می‌کند و تا پایان راه هرگز نمی‌تواند به اقدامات و برنامه‌هایی از پیش تعیین شده فکر کنید. بالبووا برای رسیدن به آن آرزوی شکوه، ثروت و نقشه‌ای مبهم داشت. اقدامات شجاعانه او و کشف اقیانوس آرام به کلی فراموش شدند، زیرا او کاری کرد که در دنیای قدرت گناه بزرگی است. بخشی از راه را پیمود و بخشی را برای رسیدن دیگران بازگذاشت. مرد واقعی خطرات پیش رو را می بیند. او رقیبی را می شناسد که با او می آید تا در پیروزی شریک کند و داوطلبانی را می شناسد که به شنیدن کلمه طلا بدبین هستند. بالبووا باید اطلاعات خود را از ایکاها تا زمان فتح پرو مخفی نگه می داشت. تنها در این صورت بود که می توانست ثروت و سر خود را حفظ کند. هنگامی که پدر یاریاس وارد صحنه شد، مرد نقشه ترور یا دستگیری بالبووا را داشت و رهبری ارتشی را که برای فتح پرو آورده بود به دست گرفت. اما بالبووا اکنون همیشه از روی احساسات متوقف شده بود. او واکنش نشان داد و هرگز به آینده فکر نکرد. داشتن بهترین رویا چه فایده‌ای دارد اگر به سادگی با همه چیزهای دیگر ترکیب شود؟ هرگز به خاطر یک رویای مبهم سر خود را باد نکنید و همه چیز را در نظر بگیرید. رعایت قانون. در سال 1863 نخست وزیر پروس اوتو بیسمارک صفحه شطرنج قدرت اروپا را بررسی کرد. بازیکنان اصلی انگلیس، فرانسه و اتریش بودند. پروس یکی از چندین ایالتی بود که عضو جمهوری فدرال آلمان بود. اتریش یک دولت فدرال مطمئن بود که سایر دولت‌های آلمان ضعیف، متفرقه و مطیع هستند. بیسمارک معتقد بود که سرنوشت پروس بسیار بزرگتر از پسر یک خدمتکار اتریشی است. بنابراین بیسمارک بازی را شروع کرد. اولین اقدام او آغاز جنگ با دانمارک، کشوری ضعیف، برای بازپسگیری سرزمین‌های شلزونگ و هلشتاین بود که قبلا به پروس تعلق داشت. او می‌دانست که آشفتگی استقلال پروس، فرانسه و بریتانیا را آزار می‌دهد. بنابراین با ادعای اینکه می‌خواهند شلونز و هوشتانگ را به نفع آنها پس بگیرد، اتریش را وارد جنگ کرد. چند ماه پس از تصمیم گیری برای جنگ، بیسمارک درخواست کرد که سرزمین‌های تازه فتح شده بخشی از پروس باشند. اتریشی‌ها مصالحه کردند. آنها ابتدا موافقت کردند شلزونگ را به پروس بدهند و 1 سال بعد هلشتاین را به آنها فروختند. جهان سقوط اتریش و رشد پروس را دید. سپس بیسمارک شجاعانه ترین حرکت خود را انجام داد و در سال 1866 ویلیام پادشاه پروس را متقاعد کرد که از دولت فدرال آلمان استعفا دهد و وارد جنگ با اتریش شود. همسر شاه ویلیام، ولیعهد او و دیگر پادشاهان قلمرو آلمان به شدت با چنین جنگی مخالفت کردند، اما بیسمارک موفق شد این جنگ را بدون ترس به راه بیندازد و ارتش بزرگ پروس اتریش را در یک جنگ کوتاه و وحشیانه 7 هفته‌ای شکست داد. پس از آن پادشاه و فرماندهان پروس تصمیم گرفتند به وین بروند و سرزمین‌های اتریش را تا حد امکان تصرف کنند، اما بیسمارک جلوی آنها را گرفت و خود را حامی صلح اعلام کرد. در نتیجه توانست با اتریش بر سر معاهده‌ای به توافق برسد که به پروس و دیگر دولت‌های آلمان استقلال کامل بدهد. اکنون بیسمارک می‌تواند پروس را قدرت، حاکم آلمان و رئیس اتحادیه جدید آلمان شمالی
اعلام کند. فرانسه و بریتانیا بیسمارک را آتیلا می دانستند و می ترسیدند که او نقشه‌ای برای تمام اروپا داشته باشد. بنابراین هیچکس نمی دانست که او تا کجا می خواهد برود. در واقع 3 سال بعد بیسمارک جنگی را با فرانسه آغاز کرد. ابتدا او با پیوستن بلژیک به فرانسه موافقت کرد، اما بعداً نظرش در آخرین لحظه تغییر کرد. او با بازی موش و گربه ناپلئون سوم امپراتور فرانسه را خشمگین و پادشاهش را علیه فرانسه تحریک کرد. در سال 1870 جنگ آغاز شد. اتحادیه تازه تأسیس آلمان به جنگ با فرانسه رفت و در عرض چند ماه دوباره ارتش پروس و متحدانش را شکست داد. اگرچه بیسمارک با اشغال قلمروی فرانسه مخالف بود، فرماندهانش او را متقاعد کردند که به اتحادیه الزاز لورن بپیوندد. اکنون کل اروپا از حرکت بعدی هیولای پروس، بیسمارک صدر اعظم آهنین می‌ترسند. 1 سال بعد بیسمارک امپراتوری آلمان را تأسیس نمود که در آن پادشاه پروس تاجگذاری کرد و خود بیسمارک شاهزاده آن شد. اما پس از آن اتفاق عجیبی رخ داد. بیسمارک دیگر شروع به جنگ نکرد. همانطور که دیگر قدرت‌های اروپایی به دنبال استعمار بودند، این سرزمین‌ها قاره‌های دیگری بودند که دارایی‌های استعماری آنها را محدود می‌کرد. او زمین بیشتری برای آلمان نمی‌خواست، بلکه امنیت بیشتری می‌خواست. بیسمارک بقیه عمر خود را صرف دفاع از صلح در اروپا و جلوگیری از جنگ کرد. همه فکر می‌کردند که او به مرور زمان تغییر کرده و مهربان و تثبیت شده است، اما نمی‌دانستند که این رفتار آخرین حرکت برای اجرای نقشه اولیه‌اش است. تفسیر: بیشتر مردم به دلایل ساده نمی‌دانند که چه زمانی حمله کنند و هیچ ایده ملموسی از هدف خود ندارند. از این رو هنگامی که به پیروزی می‌رسند بیش از این آرزو می‌کنند. در واقع توقف برای تعیین هدف و دستیابی به آن غیر انسانی به نظر می‌رسد، اما هیچ چیز مهمتر از حفظ قدرت نیست. فردی که در فتح و پیروزی بسیار پیشرو است، واکنشی ایجاد می کند که با سقوط او همراه است. تنها راه حل برنامه ریزی بلند مدت است. شما مانند خدایان کوه المپ که از بالا ابرها را تماشا می کنید و پایان همه چیز را می بینید، آینده را به وضوح پیش بینی می کنید. بیسمارک از آغاز فعالیت خود در سیاست تنها یک هدف داشت و آن تشکیل دولت مستقل آلمانی به رهبری پروس بود. او برای فتح این سرزمین به جنگ دانمارک رفت تا استقلال پروس را به دست آورد. از این رو با فتح سرزمین‌های اتریش مخالفت و جنگی را با فرانسه آغاز کرد تا سلطنت‌های آلمان را در برابر دشمن مشترک متحد کند و سرانجام برای تشکیل آلمان متحد آماده شود. وقتی بیسمارک به هدف خود رسید، از پیشرو باز ایستاد. او هرگز اجازه نداد که ایده پیروزی به ذهنش خطور کند و هرگز وسوسه نشد که پیروزی‌های بیشتری داشته باشد، بلکه بر عهده گرفت و هر زمان که فرماندهان، پادشاه یا مردم پروس پیشنهاد فتح سرزمین‌های بیشتری را می‌دادند، از آنها عقب نشینی می‌کردند. هیچ چیز نمی‌توانست تصمیم او را تغییر دهد، حتی رویاهای مبهمی که اطرافیانش را وسوسه می‌کردند فراتر از پایانی بود که بیسمارک به دقت برنامه ریزی کرده بود. تجربه نشان می‌دهد که اگر فردی اقداماتی را که باید انجام شوند تا انتها پیش بینی کند، زمان استفاده از آنها سریعتر می‌گذرد. نکات کلیدی در قدرت:
بر اساس ستاره شناسی باستان در یونان باستان تصور می شد که خدایان می توانند آینده را به طور کامل ببینند. آنها همه چیزهایی را که قرار بود اتفاق بیفتد با جزئیات زیاد می دیدند و از سوی دیگر تصور می شد که مردم قربانیان سرنوشتی هستند که در لحظه و احساسات خود به دام افتادند و قادر به دیدن فراتر از خطرات فوری نیستند. قهرمانانی مانند اودیسه که می توانستند فراتر از لحظه را ببینند و برای بسیاری از اقدامات از قبل برنامه ریزی کنند. به نظر می رسید با سرنوشت می جنگند و مانند خدایان در پیشبینی آینده هستند. این مقایسه هنوز وجود دارد و افرادی که از قبل فکر می کنند و برنامه‌های خود را با حوصله انجام می دهند مورد احترام همه هستند. از آنجایی که بیشتر مردم آنقدر در زمان حال محبوس هستند که نمی توانند با چنین آینده نگری برنامه ریزی کنند، توانایی نادیده گرفتن خطرات و لذت‌های آنی به عنوان قدرتی برای غلبه بر تمایلات طبیعی و واکنش فوری به رویدادها تعبیر می شود. قدرتی که به انسان اجازه می دهد گامی به عقب بردارد و اتفاقات بزرگتری را فراتر از دید فوری تصور کند. بیشتر مردم فکر می کنند که این افراد از آینده آگاه هستند و از قبل برنامه ریزی و فکر می کنند، در حالی که این اشتباه است. در واقع آنها از خواسته خود و آنچه می خواهند در آینده رخ دهد دست کشیدند. در این میان برنامه‌های آنها مبهم و بر اساس تصوراتشان است. در حقیقت واقعیت نیست. آنها ممکن است باور داشته باشند که تمام راه را تا انتها فکر می کنند، اما در واقعیت فقط روی یک پایان خوش تمرکز می نمایند و خود را با قدرت رویاهایشان فریب می دهند. آتن باستان در سال 415 قبل از میلاد به سیسیل حمله کرد و معتقد بود که اردوگاه آنها ثروت، قدرت و پایانی با شکوه پس از 16 سال جنگ پلوپتس به ارمغان می آورد. آنها خطرات حمله در چنین فاصله ای را در نظر نمی گرفتند و پیش بینی نمی کردند که جنگ در وطن سیسیلی ها رخ دهد و در نتیجه آنها سخت‌تر بجنگند. آنها حتی تصور نمی کردند که همه دشمنان آتن با هم متحد شوند یا مقاومت در بسیاری از جبهه ها شکست بخورند و نیروهای آنها ضعیف شود. حمله به سیسیل یک تراژدی بزرگ بود که به سرنگونی بزرگترین تمدن تاریخ منجر شد. آتنیان با دلشان وارد این بلا شدند، نه با مغز. آنها فقط امکان شکوه و پیروزی را می دیدند، نه خطراتی که در این فاصله طولانی مشهود بودند. کاردینال دواردز مردی فرانسوی که در قرن 17 زندگی می کرد و همیشه به این می بالید که دید بزرگی نسبت به مسائل انسانی دارد و اینکه می داند چرا آنها اغلب شکست می خورند، او این پدیده را اینگونه تحلیل کرد: در جریان شورش علیه سلطنت فرانسه در سال 1651 پادشاه جوان فرانسه لویی 14 پاریس را زیر باران ترک کرد و در قصری خارج از پایتخت مستقر شد. حضور شاه در نزدیکی مرکز انقلاب بار سنگینی بر دوش انقلابیون بود و آنان نیز نفس راحتی کشیدند. این سقوط آنها را ثابت کرد. اگرچه غیبت دربار در پاریس فضای مانور را افزایش داد. بعدها کاردینال دی نوشت شایع‌ترین دلیلی که مردم مرتکب اشتباه میشن اینه که از خطری میترسن که با اون روبرو هستن، نه خطری که از اونها دوره.
اگر بتوانیم خطرات دور را ببینیم و تشخیص دهیم، شاید بتوانیم از بسیاری از اشتباهات جلوگیری کنیم. اگر دوراندیش بودیم، از ریسک‌های کوچک دوری می‌کردیم تا تبدیل به ریسک‌های بزرگتر نشوند و برنامه‌هایی را فوراً متوقف می‌کردیم. قدرت در کاری است که ما انجام نمی‌دهیم، نه در کاری که انجام می‌دهیم. قبل از شروع نقش‌های دقیق ترسیم کنید و اجازه ندهید نقشه‌های مهم شما را آزار دهند. این سوالات را از خود بپرسید: آیا این عمل عواقب ناخواسته خواهد داشت؟ آیا دشمنان جدیدی وجود خواهند داشت؟ آیا کسی دیگر از تلاش من سود میبرد؟ پایان‌های ناخوشایند بسیار رایج‌تر از پایان‌های شاد هستند. پس خود را با به تصویر کشیدن یک پایان خوش در ذهن فریب ندهید. انتخابات 1848 فرانسه به درگیری بین لوئیس آدولف تیر، یک تنظیم کننده، و ژنرال لوئیس یوجین، دموکرات و عضو راست منجر شد. وقتی تیر متوجه شد که در مسابقه عقب مانده است، ناامیدانه به دنبال راه حلی بود و چشمش به لویی بناپارت از نوادگان فرماندهی ناپلئون کبیر و نماینده مجلس افتاد. بناپارت شبیه آبله بود، اما تنها نام او باعث شد که در کشوری انتخاب شود که به دنبال حکومت قوی بود. او عروسک تیر بود. سپس سیاست را ترک کرد. قسمت اول برنامه عالی پیش رفت و ناپلئون با اختلاف زیادی پیروز شد. مشکل این بود که تیر یک حقیقت ساده را نادیده گرفت: اینکه احمق مردی بود که رویاهای بزرگی داشت. 3 سال بعد مجلس را منحل و خود را امپراتور معرفی کرد و تیر و حزبش در وحشت کامل 18 سال دیگر بر فرانسه حکومت کردند. پایان همه چیز است. در پایان اجرا مشخص می شود که چه کسانی صاحب شکوه و مال و مقام خواهند شد. عاقبت شما باید بسیار واضح باشد و همیشه آن را در ذهن داشته باشید. همچنین باید بدانید که چگونه گوشتخوارانی را که بالای سرتان میچرخند دفع و سعی کنید آنچه را خلق کرده اید حفظ و با آن زندگی کنید. شما باید بحران‌های احتمالی را پیش بینی کنید تا مجبور به تصمیم گیری های بی برنامه و بداهه نباشید. بیسمارک بر همه خطرها غلبه کرد چون مسیر را تا انتها برنامه ریزی کرده بود. در همه بحرانها به راه خود ادامه داد و هرگز اجازه نداد دیگران شکوهش را از او بگیرند. هنگامی که بیسمارک به هدف خود رسید، مانند لاک‌پشت به داخل پوسته خود رفت. چنین خویشتن‌داری موهبتی خدادادی است. وقتی قدم‌هایتان را اندازه بگیرید و تا انتهای مسیر برنامه ریزی کنید، دیگر در دام احساسات یا خواسته هایتان نمی افتید. این وضوح شما را از نگرانی و ابهام که دلایل اصلی این است که بسیاری از افراد قادر به نتیجه گیری موفق نیستند نجات می دهد. وقتی پایان را می بینید از مسیر منحرف نمی شوید. تصور کنید که خدایان از میان ابرهای بالای کوه آلپ به اعمال انسانها می نگرند. پایان تمام رویاهای بزرگی که به فاجعه یا مصیبت منجر می شوند و ناتوانی ما را در دیدن فراتر از حال و فریب دادن خود پیش بینی می کنند. قدرت درگیر نشدن در چیزی آسانتر از خلاص شدن از شر آن است. ما باید برعکس عمل کنیم. کاه در ابتدای رشد به سرعت تبدیل به ساقه بلندی می شود، اما وقتی خسته می گردد چندین گره ایجاد می کند و نشان می دهد که مثل قبل قوی و استوار نیست.
باید آهسته شروع و قدرت خود را برای مقابله با سختی‌ها و فشارها حفظ کنیم تا بتوانیم کارمان را تمام کنیم. در ابتدا این ما هستیم که امور را هدایت و کنترل می‌کنیم، اما گاهی اوقات وقتی آنها حرکت می‌کنند ما را راهنمایی می‌نمایند و حرکت می‌دهند. تغییر رویکرد. استراتژیست ها معتقدند که این برنامه باید قدرت جایگزین و کمی انعطاف داشته باشد. این کاملا درست است. اگر به یک برنامه پایبند باشید، نمی توانید با تغییرات ناگهانی در سرنوشت کنار بیایید. زمانی که احتمالات آینده را در نظر و درباره هدف خود تصمیم گرفتید، باید جایگزین داشته باشید و از مسیرهای جدیدی برای رسیدن به هدف استقبال کنید. با این حال اغلب مردم بیشتر به دلیل ابهام و تمایل به تصمیم گیری های فوری شکست می‌خورند تا برنامه ریزی و سخت گیری درباره آن که خلاف قانون است، زیرا زمانی که به آینده فکر و برنامه ریزی برای رسیدن به هدف انجام نشود، آن ابهام و تمایل به تصمیم گیری های فوری وجود خواهند داشت. اگر بدون هیچ منفعتی به اندازه کافی شفاف باشد و به آینده فکر کنید، متوجه می شوید که آینده قطعی نیست و باید تغییر و سازش را بپذیرید. فقط داشتن هدفی مشخص و برنامه‌ای جامع این آزادی را به شما می دهد. در پایان از شما دوستان عزیزم می خواهم برای حمایت بیشتر ما کانال ما را به دوستان خود معرفی کنید. برای انرژی بیشتر ما رو لایک کنید و برای ادامه پرقدرت‌تر سابسکرایب. تا درودی دیگر، درود و 200 بدرود.